امیرالمومنین آمدن زینب و ام کلثوم آمدن نشستن پهلوی حضرت، بنا کردن اشک ریختن. امیرالمومنین اونجایی که امام حسن گریه کرد، امام حسن رو نصیحت کردن، تسلی دادن. اونجایی که امام حسین گریه میکرد حضرت تسلی دادن، گفتن صبر کن. اما اینجا اشک دخترها رو تحمل نکردن، دیگه حضرت هم شروع کرد به های های گریه کردن. یا امیرالمومنین، گریه زینبت رو اینجا نتوانستی تحمل کنی. اگر در روز عاشورا میدیدی چگونه زینبت اشک میریزه، نوحه سرایی میکنه، چه میکردی؟